ابراهیم چلیکل. مادر این بازیگر اصالتاً یونانی و پدر اون عربه، اما خودش در ازمیت ترکیه به دنیا اومده. فهریه اوجن. فهریه در شهر زولینگن آلمان به دنیا اومده. خانواده مادری اون از چرکسی‌ها و خانواده پدرش از مهاجران ترک هستن. ایرم حلواجیوغلو. این بازیگر در آلمان به دنیا اومده، اما پدر و مادر اون اصالتاً اهل ترکیه هستن. چاغاتای اولوسوی. این بازیگر در استانبول ترکیه به دنیا اومده. پدرش از ترک‌های بلغارستانه و مادر اون از مهاجران بوسنیاییه. نور فتاحوغلو. این بازیگر در دویسبورگ آلمان متولد شده، اما پدر و مادر اون اصالتاً اهل ترکیه هستن. مریم اوزرلی. پدر مریم اهل ترکیه و مادر اون آلمانیه و خودش زاده کاسل آلمانه. سلما ارگچ. این بازیگر در هام آلمان به دنیا اومده. پدرش ترک و مادرش آلمانیه. اکین مرت دیماز. خانواده این بازیگر اصالتاً ترک هستن، اما خودش متولد آرنهم هلنده. آلینا بوز. آلینا زاده مسکوی روسیه است. مادر اون روس و پدر اون هم از مهاجران ترکه. فورکان آندیچ. فورکان در استانبول ترکیه به دنیا اومده. مادر اون اصالتاً بوسنیایی و پدر اون ترکه. نسلیهان آتاگل. این بازیگر در استانبول ترکیه به دنیا اومده. پدرش چرکسیه و مادرش بلاروسی. یاسمین کای آلن. یاسمین متولد شهر لندن در انگلستانه. پدر اون انگلیسی و مادر اون دورگه ترک انگلیسیه. کان اورگانچیوغلو. این بازیگر در ازمیر ترکیه متولد شده. پدر اون ترک و مادر اون آلبانیاییه. سینم اونسال. سینم اونسال متولد شهر ازمیر ترکیه است. مادرش چرکسیه و پدرش آذربایجانی. نسرین جوادزاده. نسرین جوادزاده مثل پدر و مادرش آذربایجانیه و در باکو به دنیا اومده. فرح زینب عبدالله. این بازیگر اهل بشیکتاش ترکیه است. مادر اون از ترک‌های بوسنیایی و پدرش از ترکمن‌های عراقه. باریش آردوچ. باریش در مونسترلینگن سوئیس به دنیا اومده. پدر اون ترک و مادر اون آلبانیاییه. ملیسا آسلی پاموک. ملیسا در هارلم هلند به دنیا اومده. خانواده این بازیگر اهل ترکیه هستن. ازرا آکین. ازرا در آلملو هلند، اما از پدر و مادری ترک به دنیا اومده. اصلی انور. این بازیگر در لندن انگلیس به دنیا اومده. پدر اون یه ترک قبرسی و مادرش اهل ترکیه است. مورات ییلدریم. مورات زاده قونیه ترکیه است و پدر اون اصالتاً کرد و مادرش عربه. امینه گلشه. امینه در گوتنبرگ سوئد متولد شده. مادر اون اهل ترکیه و پدر اون از ترکمن‌های عراقه. سلین شکرجی. سلین شکرجی که در ازمیر ترکیه به دنیا اومده، پدری عرب و مادری آذربایجانی داره. ایلهان شن. این بازیگر در بلغارستان به دنیا اومده و در 2 سالگی به همراه خانواده‌اش به ترکیه مهاجرت کرده. ابرو شاهین. ابرو در استانبول ترکیه به دنیا اومده. مادر اون ارمنی و پدر اون ترکه. نیلپری شاهینکایا. این بازیگر در شهر داکار کشور سنگال به دنیا اومده، اما پدر و مادر اون اهل ترکیه هستن.
سرکان چایوگلو. این بازیگر در آلمان متولد شده اما خانواده اون ترک هستند. هازار ارگوچلو. هازار اهل نیکوزیای شمالی در قبرسه و اصالتاً هم قبرسیه. هیلال آلتین بیلک. این بازیگر در ازمیر ترکیه به دنیا اومده اما خانواده اون از مهاجران آلبانیایی از کوزوو هستند. شکرو اوزیلدیز. خانواده مادری این بازیگر یونانی و خانواده پدری اون ترک هستند و خودش هم در ازمیر ترکیه به دنیا اومده. اوزگه گورال. اوزگه گورال در استانبول ترکیه به دنیا اومده. پدر اون چرکسیه و خانواده مادری اون از مهاجران ترک هستند. الچین سانگو. این بازیگر در ازمیر ترکیه اما در یک خانواده چرکسی تبار به دنیا اومده. داملا سونمز. والدین داملا سونمز چرکسی هستند اما خودش در استانبول ترکیه به دنیا اومده. جان یامان. جان در استانبول ترکیه به دنیا اومده اما پدر بزرگ اون آلبانیایی و مادر بزرگ اون اهل مقدونیه شمالیه. کیوانچ تاتلیتو. کیوانچ در آدانای ترکیه به دنیا اومده. پدرش اصالتاً بوسنیایی و مادر اون ترکه. نظرتون راجع به این ویدیو چیه؟ دیگه چه بازیگرایی رو میشناسین که جاشون توی این لیست خالیه؟ اسم اونا رو برای ما بنویسین و این ویدیو رو لایک کنین و عضویت در کانال لنز رو به دوستداران سینما و تلویزیون ترکیه پیشنهاد بدین.